ومحمد وآل محمد صلوات. اللهم شيرينج. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. İngilizce misin عکس می‌گیرن یا نه؟ خلاصی. یعنی جی عکس گرفتش. نه این طرف روی ماجمای وقت اره اون ندیدی ولی خبیل نشته برادرها با این نشته دیگه احسنت و احسنت. یک دفعه. صحیح. اللهم Operation of the center here. Everybody is taking place here. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين القاسم محمد. اللهم صل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. خدا را شکر پروردگار عالم توفیق داد در این ماه مبارک رمضان خدمت مرکز محمد رسول الله و برادران و خواهران باش.
روزی بسیار بزرگ و کریمی و برادران و کارمندان و اراکینی که خدمت کنند واقعا از ته دل تشریف آوریشون رو خوش آمدید میگم و به فعالیتی انشاءالله میگیم که همینطور با اتحاد و اتفاق دست به دست داده و کارهای الهی را، کارهای فرهنگی را که مخصوصا مردم استرالیا در استرالیا به مشکلات فرهنگی رو بودند و کلمی که سامها जिस तरह से पहले आपने काम किया इसके बाद भी काम किया एक नकते अखलाकी महसूस नबूज و بنا بر فتوای آیت سیستانی بزرگوار تو مسئولی باید فردا روز قیامت جوابگو باشی در نزد پروردگار که فرزند در این کشور اومد و بیراه شد اراده‌ور اختیار کرد این مهمه زندگی نشتی ما هم صابونی رجل صابونی شدیم خدایا چقدر معاشیه بگیریم خانه‌ها رو بگیریم پرده‌ها رو بگیریم برای سالگره‌ها خرج کنیم برای پارتی‌ها خرج کنیم لیکن برای سنتر که کمی می‌خوای دونیشن بخوای اون یک کس مدیر روح قبض میشه اون حرکت نمونه گفت رفتم پیرمرد بسیار پیرمرد اول محل هارون رشید گفت که خب تو رسول خدا دیدی؟ گفت بله گفت از رسول خدا یک حدیث بود بیان بود